هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ احمد کودکی کم سنی سال بود. مثل همه کودکان وقتش با خنده و بازی پر می شد. اما کم کم دچار درد مرموزی در سرش شد. به مرور زمان این درد شدیدتر شد و هر روشی خواستند او را مداوا کنند اما نتوانستند. کم کم سر کودک بزرگتر شد و میان پوست و سر و استخوانش پر شد از چرک و خونابه. خانواده‌اش نمی‌دانستند چطور او را درمان کنند. کار به جایی رسید که سرش به شدت سنگین شد، از هوش رفت. او را در خانه‌شان که قدیمی بود دیوارهایش از لای و سقفش از چوب خواباندند. امیدی نداشتند و منتظر مرگش بودند. روزها گذشت و احمد در همین حال بود و نمی‌توانست از جای خود تکان بخورد، تا اینکه در شب تاریک در حالی که چراغ خانه از سقف آویزان بود و شعله‌اش اتاق را روشنی می‌کرد، برادرش کنار او نشسته بود. ناگهان دید کژدم سیاهی از میان چوب‌های سقف اتاق بیرون آمد و از روی دیوار پایین آمد، گویا قصد داشت به سوی احمد برود. برادر احمد کژدم را می‌دید اما کوشش نکرد آن را از احمد دور کند. شاید این کژدم احمد را نیش بزند و هم او راحت شود و هم آنان. کژدم به سوی احمد رفت. برادرش از جای خود بلند شد و دورتر نشست. برادر احمد از دوری نگاه میکرد که آن کژدم چی خواهد کرد. کژدم به سر احمد رسید و چند مرتبه سر احمد را نیش زد. از سر احمد چرک و خونابه زیادی روان شد. برادر احمد با حیرت این صحنه را میدید. سپس آن کژدم به سقف خانه رفت و به جای خود برگشت. برادر احمد پدر و دیگران را صدا کرد. آمدند چرک و خونابه را پاک کردند تا اینکه ورم از سر احمد خوابید و چشمان خود را احمد باز کرد. سپس از جای خود بلند شد. به سبب نیش زدن کژدم احمد شفا یافت. چه بسا محنت‌هایی که حاوی نعمت بودند و چه بسا صابرانی که عاقبت صبرشان فرج بوده است و بهترین عبادت انتظار فرج است، چرا که باعث می شود قلب بنده به خداوند وابسته باشد. این را می توان در بیماران و مصیبت دیدگان به وضوح دید، به ویژه اگر بیماری از شفا توسط مخلوقان ناامید شده باشد. اینجاست که قلبش تنها به الله وابسته می شود و می گوید پروردگارا، تنها تو ماندی که می توانی این بیماری را شفا دهی. و اینجاست که شفا از سوی الله محقق می شود و این از بزرگترین اسباب درخواست نیاز هاست.